بیت کوین. آنچه باید بدانید. تحلیل رویدادهای کنونی. با بحران بانکداری ایالات متحده بحث‌های زیادی در مورد اینکه واقعاً چقدر قابل اعتماد است که پول خود را در یک بانک بگذارید وجود دارد. کاربران بین‌المللی از سراسر جهان از کشورهایی مانند بریتانیا با سقوط بانک سیلیکون ولی پول خود را از دست دادند. 1. با تشدید این موضوع، مدیران ارشد سهامی را که مجموعاً میلیون‌ها دلار در اواخر فوریه پیش از سقوط فروختند. 1. در حالی که کاربران و عموم مردم زیان می‌دهند. مدیران ارشد برای تحقق بخشیدن به سود می‌فروشند. پس از مدت کوتاهی پس از این دستاوردها، دولت فدرال ایالات متحده وارد عمل می شود تا با قول دادن به وثیقه مشتریان سرد، اما فقط تا حدی، وضعیت را کاهش دهد. برخی ممکن است بگویند در حالی که بانک برنده است. مشتریان کسانی هستند که تمام زیان را متحمل می شوند. 2. این ساختار کمی شکسته به نظر می رسد. به نظر می رسد زندگی مالیات دهندگان ایالات متحده باید برای سقوط بانک صورت حساب را برگردانند. ایجاد ساختاری که در آن همه ما با سقوط یک بانک ضرر می کنیم. نگران نباشید، در حالی که کارکنان خدمات بانک ممکن است شغل خود را از دست بدهند. مدیران ارشد با فروش سهام خود که منجر به سقوط می شود، از پرداخت‌های شدید برخوردار می شوند. این بدان معناست که به جای پرداختن به مشتریان بسیار متکی خود، آنها سودهایی به دست می آورند که حداقل کمی غیر اخلاقی به نظر می رسد. بیت کوین چیست؟ بیت کوین یک ارز دیجیتال غیر متمرکز است که بدون بانک مرکزی یا مدیر واحد عمل می کند. قیمت آن بی‌ثبات است و می تواند به طور قابل توجهی در یک دوره کوتاه نوسان داشته باشد. اما برخی افراد این را دلیلی و سوسانگیز برای پرش می دانند. شما ممکن است امروز کم خرید کنید تا فردا حداکثر بازدهی را به دست آورید. دستاوردهایی که از لحاظ تاریخی باعث ایجاد مولتی میلیونرهای زیادی در کوتاه‌ترین بازه‌های زمانی شده است. شکل انسپاش. به عنوان مثال، کشور رهبر السالوادور بیت کوین را در چند سال گذشته نزدیک به بالاترین حد خود در 58,630 دلار خریداری کرده است. 3. صرف نظر از زرهای سنگین آنها در سالهای 2022 و 2021 با اشتیاق فراوان، السالوادور طبق گفته رئیس جمهور این کشور، نایب بوکله، هر روز یک بیت کوین خریداری خواهد کرد. 4. به نظر می رسد رفتارهای سعودی بسیار زیاد است که نه تنها در حال افزایش است، اما همچنین به طور مداوم توسط بسیاری از کسانی که به طور گسترده به ارزش و گسترش این سیستم مالی بیت کوین اعتقاد دارند، حفظ می شود. بیت کوین دارای ریسک‌های قابل توجهی است، به خصوص برای سرمایه گذاران جدید، اما افرادی که در بازار سهام شناخته شده سرمایه گذاری می کنند، ریسک های مشابهی دارند. تا زمانی که سیستم را درک نکنید و تحقیقات خود را انجام دهید، ممکن است دستاوردها چالش برانگیز باشد. البته مگر اینکه در پایین ترین قسمتی که ریسک ها با پتانسیل سود جبران می شود خرید کنید.
فقط مطمئن شوید که در دارایی‌های رمزنگاری قابل اعتماد سرمایه گذاری کنید. با آموزش خطرات شما تا حد امکان کاهش می‌یابد و با توجه به استراتژی و چارچوب زمانی مناسب دستاوردهای شما می‌تواند بیشمار و گسترده باشد. هیچ تضمینی وجود ندارد که ارزش آن در طول زمان افزایش یابد. شکل انسپاش. دلایل دیگر بانک‌ها ما را شکست می‌دهند. به خوبی شناخته شده است که بانک‌ها نسبت به انواع دیگر سرمایه‌گذاری‌ها بازده کمتری از سرمایه‌گذاری ارائه می‌دهند. به عنوان مثال، یک CD معمولاً بازدهی بسیار کمتری نسبت به بازار سهام یا املاک و مستقلات به دست می‌آورد و در عین حال با خطرات تورمی که امروزه فراگیر هستند نیز مبارزه می‌کند. با گذشت زمان تورم می‌تواند ارزش سرمایه گذاری شما را کاهش دهد. بانک‌ها معمولاً نرخ‌های بهره پایینی را ارائه می‌دهند که ممکن است با تورم همخوانی نداشته باشد، بنابراین ممکن است پول شما در طول زمان ارزش خود را از دست بدهد. بانک‌ها نیز هزینه‌های گزافی دریافت می‌کنند. مشاوره شخصی به بانک اغلب فقط با هزینه ارائه می شود و مگر اینکه مشاوران مالی امانتدار باشند. آنها ممکن است بهترین علاقه شما را در قلب نداشته باشند. با این حال امانتداران فقط باید بهترین منافع شما را در نظر داشته باشند. آنها به هیچ وجه لازم نیستند حداکثر سود ممکن را به شما بدهند. در عوض آنها هنوز هم می توانند شایستگی داشته باشند، دستمزد دریافت کنند و فقط حداقل سود را به شما ارائه دهند. شکل انسپاش. اطلاعات پیشینه تاریخی بیت کوین. بیت کوین در سال 2009 ایجاد شد، جایی که هیچ ارزشی نداشت و در هیچ صرافی معامله نمی‌شد. 2010 اولین تراکنش بیت کوین برای خرید 2 پیتزا با ارزش بسیار پایین $0.3 انجام شد. 2011 قیمت بیت کوین تا ژوئن از $0.30 به $31 افزایش یافت قبل از اینکه در نوامبر به $2 سقوط کرد. 2012 قیمت بیت کوین با $4 و بالاترین قیمت $13 ثابت بود. 2013 قیمت بیت کوین در آوریل به $260 افزایش یافت و سپس به $45 سقوط کرد، سپس دوباره به $1242 رسید. 2014 بیت کوین تا پایان سال به $300 کاهش یافت. 2015 بیت کوین در حدود $200 و $300 ثابت بود. 2016 بیت کوین به $1000 رسید. 2017 بیت کوین از حدود $1000 به نزدیک به $20000 افزایش یافت. 2018 قیمت بیت کوین با کاهش مداوم به حدود $3000 سقوط کرد. 2019 بیت کوین در حدود $3000 و $14000 پایدار بود. 2020 بیت کوین به بالاترین حد خود یعنی $29374 رسید. 2021 بیت کوین به بالاترین حد خود یعنی $64863 رسید. در سال 2022
بیت کوین به 15787.53 دلار کاهش یافت که نسبت به ارزش 67802.300 دلاری یک سال قبل 77% کاهش را نشان می‌دهد. داده‌ها گوگل و استناد 5 نوسانات ممکن است تحت تأثیر تغییرات نظارتی، رویدادهای خبری، رسانه‌های اجتماعی و احساسات بازار باشد. در حالی که قیمت بیت کوین به شدت نوسان است، افزایش ارزش‌های کریپتو در حال حاضر پس از سقوط سقف مشخص شده است و بسیاری از سرمایه‌گذاران سعودی و هیجان زده هستند تا ببینند بقیه سال ما را به کجا خواهد برد. افکار نهایی: اگر در حال حاضر از سرمایه‌گذاری مطمئن نیستید، شاید بتوانید با مرور برنامه بازی میلیاردر بیت کوین در گوگل پلی سرگرمی به دست آورید. برای من بازاریابی کم هزینه برای یک سیستم مالی نوآورانه سرمایه‌گذاری در کریپتو به نظر می رسد. با تمام این بازاریابی من شخصا مطمئن نیستم که چگونه این سیستم می تواند شکست بخورد. به خصوص اگر سیستم با گذشت زمان قابل اعتمادتر و کاربرپسندتر شود. هیچ تضمینی وجود ندارد که ارزش آن در طول زمان افزایش یابد. هیچ تضمینی وجود ندارد که تحقیقات آموزشی شما را گمراه نکند. اما برای اطمینان از اینکه در بهترین مسیر هستید، مطمئن شوید که اقدام کنید و به سادگی تمام تلاش خود را انجام دهید تا روی معتبرترین و فنی‌ترین کارشناسانی تمرکز کنید که قبلاً در عرصه‌ای که می‌خواهید امتحان کنید موفق شده‌اند. توصیه می‌کنم در مورد این فناوری، نحوه پیمایش امن در صرافی‌ها و کیف پول‌ها بیشتر بدانید. امروزه تعیین تعداد دقیق افرادی که در بیت کوین سرمایه گذاری می کنند دشوار است، اما واضح است که با افزایش محبوبیت و آگاهی از بیت کوین این تعداد در حال افزایش است. 5. قبل از تصمیم گیری در مورد سرمایه گذاری حتما از کارشناسان مالی مشاوره بگیرید. برای تماشای ویدیوهای بیشتر در یک لیست پخش که فقط برای شما ساخته شده است، روی تصاویر بالای ویدیو کلیک کنید. حتما برای ویدیوهای بیشتر مشترک شوید تا به شما کمک کند تا سطح زنده خود را ارتقا دهید و در همه کارهایتان موفق شوید. بیایید در هر کاری که انجام می دهیم به برتری دست یابیم و با نظر دادن روی ویدیوهای یک جامعه شگفت انگیز بسازیم. حتما به زودی جواب می دم.